حنا یکی از دوستان واسه شام دعوتمون کرده. لطفاً پاشو حاضر شو. وای خدا جون شکرت. میدونی من چند تا ساری و چقدر لباس خریده بودم که بعد از عروسی تو مهمونیه بپوشم؟ اما هرچی نشستم کسی ما رو دعوت نکرد. خدا رو شکر بالاخره این دوستت به فکرمون افتاد. خودت خوب میدونی همه فامیلای من خارج از کشورن. دوست زیادی هم ندارم. آره میدونم که مثل پیرمردایی. اینجوری هم نیست. دوستام هستن ولی همشون گرفتار کار و زندگیشونه. زیاد ارتباطی با هم نداریم. به نظرم کسی که بخواد میتونه. باید قبول کنی که مثل پیرمردایی.